سلام، خسته نباشید. خوب هستید آقای محل ما خوش آمدید. شفیع عزیز، حال شما خوبه ان شاء الله؟ سلامت شید. ما با شما با تلفنی هماهنگ کردیم. بله درست. آره این مجموعه برای شماست آقای؟ آره من این مجموعه رو خودم درست کردم. اقامتگاه بومگردی گیلان است. درود بر شما. بعدش هم تو واسه گردشگری فعال هستید. آره بالغ بر 5 نفر مشغول اینجا کار هستند. خودم هم شورای اینجا هستم. بعدش هم بالای 2 میلیارد سرمایه گذاری کردم. اشتغال ایجاد کردم برای محل خودم، برای آبادی این منطقه هست. خدمت آقای شفیعی هستیم، رئیس شورای سوخته کش بود اینجا. آره درست. در اشکورات رحیماباد رودسر اومدیم از روستا بگیریم. آقای شفیعی میریم پایین دیگه. آره بریم داخل محل، منتظر ما هستن. بله. کارهای دیگه داریم انجام میدیم. هماهنگ کردی؟ آره. بسیار عالی، بریم بفهم. آقای امیری هستن، همکار بنده هستن. بله. شورای محلی. بسیار عالی. بعدشم عزیزی. حال شما خوبه ان شاء الله؟ قربانت. سلام، خسته نباشید. تیداز براول. خوب شید؟ حال شما خوبه ان شاء الله؟ سلامتی. چه عصبانی نیستی؟ عصبانی باشه. و عصبانی هیچ کاری پیش نشون. چند سال اینجا زندگی میکنی؟ 70 سال این زندگی. 70 سال. ماشاءالله. خودش بچه محله. این که الان دور کمرت بستی چیه؟
محلگی بگو. چارشو است. آفرین. اینی که الان تو کمر دوستی چیست؟ این چارشو. چارشو یعنی خودشون بزن درسته؟ چارشو فروش ما و هیتیم بود. منظور مال شما لیده؟ بله. و ما هم دقت بودیم تمام خانم‌های منطقه چادر شب در اینی کاربردش بیشتر چیزه؟ کمربند ماست. این کمربند دیگه. این چارشو ما راش می‌بینیم. چارشو بعد ببوسیم بشیم این کار بکنیم. آها. خب الان کجا میریم؟ الان میریم که نانوایی سنتی تو روستا. سلام. بارات برون بر. خوبی؟ خوبی سلامتی. این تنور مال یادگار مادرمه. وقف کرده. این محل همه بیان اینجا نام بزنن. آفرین. آره. خدا رحمتش کنه. یادگار مادرمه. خدا رحمتش کنه. سلامت باش. استفاده همه میان اینجا استفاده سلامت کنن. ببین. چند بچه داری؟ اینجا خیلی خوبه. 5 تا. سلامت باشه. 5 تا بچه داری؟ بله. 5 تا بچه پسر دختر. دست نکنه خیلی ممنون. بچه‌ها خدا بداره. سلامت باشه. گندم کشتی جو کشتی. جون. جون کشتیم گندم کشتیم. الان جورتون نداریم. بینیم بداریم. آقای مادر الان بینیم بداریم. خسته نباشی. زنده باش. چیکار میکنی؟ نان درست میکنیم. نان محلی. بسیار عالی. خودمان خمیر میگیریم. آرد سمی میگیریم. گندم کاری که دیگه نداریم. اون موقع گندم کاری داشتیم، کشاورزی ما زیاد بود. خودمان آسیا داشتیم، میرفتیم گندم ها رو آسیا میکردیم. آفرین. خودمان با کولباره میرفتیم ها. با هیچ چیزی نداشتیم. مادر اون آسیابا نیستن نه؟ آسیابا هستن ولی دیگه اونا رو بستن. دیگه کار نمیکنن. دیگه آدم‌ها همه مریضن، پیرمردا همه دیگه نمیتونن، جوانا همه رفتن شهر. دیگه ما هم آرد سمی میگیریم الان. همین نان خودمون درست میکنیم. الان این نان چی لواش میشه بربری؟ این میشه بربری. بربری میشه. ما خودم زبان خودم میگیم کلاس. کلاس. آره. کلاس. گیلکی صحبت کنی؟ گیلکی قاطی میکنم. چرا؟ نمیدونم. گیلکی بلد نیستی؟ گیلکی بلدم. ولی قاطی میکنم. الان کلاس نان زدیم ما. الان کلاس نان زدم. بازم ببینیم چی زنیه. خب الان کجا میریم آقای؟ الان میریم سر چشمه‌ای که مردم آب خوراکیشون و آب آشامیدنیشون رو تهیه میکنن. بعدش هم وقتی آب لوله کشی موقت میشه از سر همین چشمه از قدیم که آب میومد استفاده میکنن. آبش خیلی طبیعیه، اصلا هیچ مشکلی نداره. بریم ببینیم. آره بریم ببینیم. الان میخوام جایی که بریم مردم روستا دیگه
مثلا ایام عید میشه یا مثلا میخوان فرشهاشون رو بشورن یا میرن سر چشمه پتوهاشو بشورن. نه همین خودش یه مراسم آره. درست میکنه. الان اونجاست میخوام بریم بگیریم. خب این چشمه مال روستا، این مال چشمه سوخته کش. خدمت شما عرض بکنم که واقعا از مسئولان، از بزرگواران، از هر ارگانی که مسئولن این کار، که ما طرفه که ماسه و شین و سیمونه که خانم این سنتی که بداریم، این واقعا الان مشکلی که الان چوب داریم، این همه رزش کد داره، این سنتی با بداریم چیزی که سرمایه گذاری که واقعا نداریم. خدمت شما او چشمه الان یا کن او خانم که الان استفاده کد داره، یا کن زیر نه بوتونه نه هیچی، اونن گل هر جوری از بالا که هر جوری بالا شده داره، بازم چی زیر بازم گل بکه. بعد خب این باید عزیزان مسئولان، واقعا ما این مشکل داریم، واقعا مشکل داریم از هر نوع. اما از سر چشمه گنه خرابه یا با بوتون بکنیم یا یه مثلا حلبی بزنیم، واقعا اون سرمایه نداره، این خرجی هم نداره که آره. ولی ما از واقعا دیگه از مسئولین دیگه تقاضا نمونه. شما که صدای ما رو به مردم ایران میرسانی، اگه خیلی کسی پیدا شد این صدای ما رو میشنوه، واقعا ما شورای سوختگش هستیم، این هزینه رو به ما پرداخت کنه که ما بذار اینجور عذاب نکنیم. خدا قوه. این چشمه آبش ولی شویندگیش خوبه. آره چرا آب چشمه خوردن استفاده میکنیم. ما چند سال که آب نداشتیم همینجا آب استفاده میکنیم، بازم استفاده میکنیم. بله بسیار عالی. این دیگه همین سنتی دیگه. ما نداریم که اینه لغت کوبی بکنید تمیز کنید. خدا قوه. سلام سلامت. خوشی قبول. ممنون. شما خوبی؟ بچه کلایتی و بعد هیزم کوی ایرا هیزم جماعتی؟ آره شما باغ سر با بچه وضعیتی جبو شما همه بیارم برم بخاری دکنم یا برم تنور روشن کنم نام بزنم، هم برای گرما و هم برای نام. آها می آقا بشه باغ سر جی بیه خانه. بعد اینطوری بچه‌م راحته اینجا تو کولت یا دیگه مجبوریه؟ مجبوریم بچه کل اگریم بشیم ده خانه کم ده بر بداریم، هیچ کس نیست خانه که. صدر جان سلام. خوبی؟ عرض تسلیت است. سلام علیکم. قربان. کی قربان دست شما دادن. یالا سلام. خوش حال شما خوبه؟ تسلیت است. سلامت باشید. خانمش فوت کرده. دست شما دادن. نه آخر شما بابا ان شاء الله سلامت باشی. بفرمایید. بفرم تو بیشک.
سلام مخلص آقای دکتر تو میبرید صدا بده دستی مادانه سلام دستی مادانه خدا انشالله تی خانم بخش بیامرزه خدا رحمت بکنه انشالله خدا رو شاد بکنه. این پرده دست بافت خدا بیامرزه این کار انجام دادم در محل که بیشتر موقع عید نوروز باستانی بگید این کار انجام دادم که برای قشنگه. آره اینو میگن به شمالی ها میگن پشم جوراب جوراب پشمی. این جوراب پشمیشه. این طریقه پوشیدن چیه در ماه زمستان استفاده کنن درست؟ اینو همسر خدا بیامرز بافته بود. درسته بله. درسته. چقدر قشنگه این آقای. این چیه آقای ربی؟ این چیه دیده؟ این مال یه جا مثلا دعوت یا عروسی ها میرفتن گندکله میذاشتن آفرین تزیین شتی روی کله قند میذاشتن روی کله قند اینم دستبافت خدا بیامرز است. بعد این چقدر زیباست. این رنگا رو واقعا خودشون در می آوردن. همش ذهنی بود. یعنی بهتر الان این الان چیز دیگه. بعد به این پا تضمینه دیگه. اینه بابشم؟ بابا به بعد دیگه حالا یه گله شیشکمه هرچی می‌پوشیدن دیگه عالی میشد. این برف من بیه پا رو تضمین میکنه. این جورا نه دیگه الان میخواد بریم بابا برس به طبیعتو به مسیری که داریم میریم اینجا الان میخوام بریم اصل مگز آقای ربی سر بزنیم. اصل مگز میگن نه چرا مگز میگن همین میگن دیگه. آره دیگه اصل مگز دیگه. بفهم جای مختلف میخوام بریم کارهاشو ببینیم چی کارهایی انجام بفرمایید. ببینید این طبیعت بسیار زیبا در اشکورات رحیم آباد. روشنه. توضیح بده. آقای ربی چیکار میکنی؟ روح الله ربیعی هستم از شهرستان روستر، بخش رحیم‌آباد، دهستان شویل، روستای سوخته کش. 30 سال در کار زنبورداری مشغول به کار هستم. بیاری خدا رو شکر راضیم در کار زنبورداری. آقای ربی این زنبور تو این طبیعت اصلش متغیره. آره فرق میکنه. تو این گیاهانی که اینجا در فصل اردیبهشت تا اوایل مهر اصلا همه داروان، همه بقول من گیاهان زیادی داره. این تپه ها که میبینی روبرو این تپه ها رو میبینی زنبور اینجا مشغول به کار. به و اینجا اصل تولید میکنه. آره. بعد اصلش در واقع همون اصل طبیعی میشه دیگه. اصل 100% طبیعیه. این که حالا من خیلی جاها شنیدم مثلا توی بعضی از فصول مثلا میگن آقا شکر زدن این نیست که شما مثلا مگس یا زنبور شکر بدی، مثلا یه سری کمکی هم میدن. داستان اونها چیه؟ اونا برای تخم‌ریزیه. مثلا ازدیاد جمعیت زنبور. تو اون موقع کمکی بهش میدن. به اصل کاری نداره. به اصل کاری نداره. مثلا اصل کاری نداره. مثلا به ازدیاد جمعیت زیاد میکنه. مثلا نیروی بیشتری به زنبور میده. بعد همون نیروی بیشتر میاد تو این طبیعت. چون نیروی بیشتر به زنبور میده جمعیتش فراوان میشه. بعد میره تو طبیعت
خلاصه اون کار به مثلا چیزای کمکی به مثلا اصل زنبور بستگی نداره. بخواد زیاد جمعیت، هر جمعیت بیشتر زنبور بیشتر جمعیت داشته باشه، خانواده‌ای که در اون جمعیت زیادتر باشه کارش هم بیشتره دیگه. الان ما میتونیم ببینیم یه پارتو؟ بله. نه آیه بیا اصل بزن مگزن. آره این قبلا این چند روز پیش اصلش رو برداشت بودم. این فقط برای از رو دارن میزنن. بله. بسیار عالی، بسیار عالی. الان اون مگس ها که روی بومن دارن کار میکنن دیگه. آره دیگه این چون هوای چند روز یه ذره آفتابی نیست به خاطر هم. بسیار عالی. بفهم. اینا کندوهای اصل. خب اینجا چون منطقه شمالی کم باروندگی زیاد میاد، یه شیرونی هم براش درست کردن. بقول من از امکانات رفاهی اینجا خیلی ما مثلا در سطح پایینیم، مثلا جاده خوبی نداریم، یا مثلا بقول معروف تو الان این زنبور رو میخوام مثلا محصولش رو بفروشیم، یه جاده درست حسابی نداریم که بریم مثلا بقول معروف به بازار ببریم. خاطر همون تو بازارهای محلی میبرید بیشتر دیگه؟ بله. بازارهای محلی میبرید؟ آره. بله. باید خدمت شما بکنم که الان اصل یه اصل طبیعی 1 کیلو چقدره؟ 600,000 تومان. 600,000 تومان. آره. بذار خوی بشه دعت بگیر. بزن آقا. بدی؟ بزن. الان هم کلاه بیتی بینیم. نه دیگه نه من آره یعنی این مگس دنبال من است که الله شورای محل رو بزنه. این مسئول کم کار کرده. این باشه گفته آقا ما چه اذیت بود ما داری از اونجا دور شدیم اومدیم. آره این زنبور نگهبانه. آره اومده سراغ. بازابه خوب ولی تی کلاه میگی بیتین یار. بچه چیکار میکنین؟ بازی میکنین؟ آره چه بازی میکنین؟ ماشین بازی. ماشین بازی. الان ماشین کدومه؟ اون ماشینه؟ چجوری حرکت میکنه؟ آها این فرمون ماشینه ها؟ یعنی خودت حرکت میکنی؟ به به چه خونه زیبایی. بیا بگو بیا ماشینت کجاست؟ آها الان تو با ماشین اومدی نه؟ یه گاز بده. گازشو بگی برو. بله این بازی‌های کودکانه خیلی ساده. بچه‌ها از این ور اومدن. حالا خاموشش کن دیگه، استراحت بده ماشین.
خب این الان محصول شما. بله این اصل بدون مومه. بدون موم؟ این اصل با موم. آره. یعنی این به همینطور نگهداری میشه با همین چوبش. آره. این مثلا به میل رغبت مشتری دیگه، یکی میگه من بدون موم میخوام، یکی میگه من با موم میخوام. آره. اونو گفتین 600 تومان این با مومشن؟ فرق نمیکنه همین. آره. بریم داخلش. خدا قوت بده. سلامت باشی. حالا ما به جای دوستان تست میکنیم. شما خسته نباشید قربان. حال شما خوبه انشالله؟ خوبی مادر؟ حالت خوبه؟ سلامتی انشالله. دختر زیبا. بریم بالا. پیشم سلی ما رو تو بشین. زنگ بزن. پیچنگ اما فرمال تو بشین. چیه؟ گل محمدی. گل محمدی چه نوعیه؟ این در اصل قانونی اسم گل خاتمیه. گل ختمی. و خاصیت دارویی هم داره. آره. این دم کنن خدمت شما از کنه یورو برای گرفتگی سینه. آره مشکلات. و این هم فندقه. این فندقه. این فندق امسال خیلی کم آورده. این فندق زبان محلی این گون سکنج. سکنج گون. ستایی میشه. آره. دوبله. این دوبله این سوبله. یعنی درختی که مثلا سوبله بده درخت پربرکتی. آره این فندق الان باش رسیدن آب دارن آب میدن. بعضی جا کم آوره بعضی جا نه. آره. گاوزبان که قدیم میگه همچنین خاصیت دارویی زیادی داره. الان دکترها هم برای درمان هم تجویز همون واقعا هم گاوزبان هم انجام میدن. خودم هم چند جا رفتم و دکتر همین نوشت. الان خودم میتونم اینو بخورم مثلا. همینجوری. آره. خیلی خوبه دارویی میشه. بسیار عالی. خیلی خوبه. بسیار عالی. دست شما درنگ. من یه دونم بده به من. بفهمم. دیگه هر مشکل داشته باشی؟ بله. بسیار عالی. خدا قوت. خسته نباشی. این چیه چیزی؟ بشین برای گساله. متوجه نشدم. برگ چینی برای گساله. برگ بشین برای گوساله. گساله آره. آره گوساله برگ چیزه؟ برگ شرمی. برای گاو و گوسفند و بعدی برگ چینی پنیر استفاده کنیم، شیر استفاده کنیم. یعنی که گاو میخوره شیرجهش خوبه. آره. گاوات ایرانی ان یا خارجی ان؟ ایرانی ان. محلی. خدا قوت. دست شما در نکنه. بفرمایید. بفرمایید. خیلی ممنون. بفرمایید. سلامت باشید. چکش باشید. سلامت. این هیزم‌های خشک رو از باغ فندقشون جمع میکنن. برای از الان جمع میکنن که برف بیاد دیگه نمیتونن برن جمع کنن. برای بخاری هیزومی. زمستان استفاده میکنن که برای چون روستا گاز نداره به خاطر همون اینو میذارن داخل بخاری هیزومی. این خاصیت‌های زیادی داره که هم خاکسترش رو برای ظرف شستن اینا رو استفاده میکنن. خاکستر همین هیزوم‌های بخاری. بعدش هم یه مفید درمانی هم که داره بغل آتش بخاری وای میستن که مثلا برای کمردرد و پادرد خیلی خوبه. اینا خیلی خوبه ازشون استفاده میکنن. فکر نکنم این کباب زمستون برای یه خانواده بده که کم کم جمع میکنن. آره دیگه بازم کم کم جمع میکنن. فعلا هنوز دیگه مونده تا زمستون بازم بیشتر از اینا انجام میدن تا بهار نگه داره. اگرم بازم قراره بیاد کلا ولی خب سنتی همین سنتی رو حفظ کنیم. حفظ میشه. بسیار. الان کجا میخوایم بریم؟ الان میخوام بریم سر مزرعه. خسته نباشی. سلام سلامت باشی. قشنگ کجا داری؟ من دارم یه ذره گل ختمی بچینم. گل ختمی بچینی؟ آره. پس گل ختمی این در این. ده گل ختمی داره. ده گل گاوزبان تو منابه.
گلگازا همون که کم گیر باغ من بدیم ولی خب فصلش تمام آبه. آره دی الان دی فصلش دی کم کم تمام آبه. بسیار عالی. ایشان آما چینیم خوش کنیم جوشنده استفاده کنیم. که زمستان برای سرماخوردگی برای ایشان خوبه. سلامت انشالله. خدا بد نده. حال چی شده؟ انشالله که سلامت بشی. شما از اول همینجا زندگی می‌کردین آره؟ چند سال اینجا زندگی می‌کنی؟ چند سال همه ما بیار خیلی معذرت هم پیر بیار همه یه زندگی بودیم تا الان. یعنی از وقتی که به دنیا آمدی اینجا زندگی کردی. بعد کار کشاورزی چی می‌کنی؟ کار کشاورزی اول گندم کاشتیم، جو کاشتیم. الان جو گندم دی رسیم می‌نیم، سپان داریم، دست داریم، جو گندم کنار بنیم. یه ذره لوبیا داریم شنشن امرا گذرانیم. روستا خوبیه شهر؟ روستا همه بر بیسی روستا بیت داره. شده بر شهر بیت داره. همزه برای بشقاب بیارم. اینجوری بخورم. سرده میماری. مانه بود رزا بخور. همزه برای بشقاب بیارم. فقط خوشبختی های این محل و یا محلهای دیگر رو تعریف نکنیم، بیاین یه مقدار از مشکلات این محل تعریف بکنیم. شما که این مسیر جاده که بومه شما اگر نگاه بکنید بله جاده خطرناکی بود. آره شما اگر یه ماشین از روبرو هماده بود شما منی رد بدی، نتونی عقب بشی، نتونی جلو بیای فلان اینا. محل ما مشکل زیاد داره. از برای خودش با که روستای با اهالی کشاورز قدیم نامداری داشتن، الان متاسفانه یه خود مشکلات ایجاد شده ندارن. یه به لحاظ بعضی مشکلاتی که گریبانگیر همه روستای ما هستش، جوانا ملت مغولستانی که کم بوده امکانات مهاجرت کردن متاسفانه استان گیلان یه خورده کمتر بیم. برای اینکه جلوی این مهاجرت ها گرفته شه شما یه راهکار به ما بدید. جلوی مهاجرت ها اگه گرفته بشه باید یه خود زیر ساخت‌ها رو توی روستاها دنبال بکنن، درست کنن، جوانا برگردن، یه خود درآمدزایی ایجاد بشه. با افتخار بچه روستایی هستم. هر چقدر تو شهر زندگی بکنم بازم قلبم برای روستام میتوه. اونجا که باد کولر رو با هزار چیزه ولی اینجا کولرش طبیعی، هوا سالم. بعد خودم به شخصه هر بارم بیام این در درست یه لاغ اشلاقم این روستا بیسم یک هفتم بیسم با شما یه نه آب و یه استفاده کنم خوردنی نه چایشه. یعنی اینقدر آب اینجا طبیعیه، اینقدر هوای روستا سالمه. بعد محبت و محبت و مردمان روستا بسیار عالیه. تو شهرن تو یه ساختمان زندگی کنی یکی خبر نداره ولی همدلی این روستاییان بسیار عالی است. حتی مثلا یکی الان تو نون پختن تو هر چی با هم همکاری کنن. بعد اول که جاده نو با هستن بسیار روستای محرومی و الان خدا رو شکر جاده داریم، آب داریم،
قدیما که ما چیم سر مزرعه کار بودیم، غروبا فقط یه نفر مسئول خواست ببون دبن آب بیاره. بعد شب مثلا ظرف بشوری میشن آب داشتیم با 1000 چیز. الان خدا رو شکر جاده داریم، برق داریم، آب داریم. یعنی منظور چیه که خانم کارایی هم انجام شده؟ آره کارهای انجام بوده خدا رو شکر. چرا روستای اول خیلی که مثلا مشکلات شناسایی بشه. آره اونم که دیگه آره روستا اصلا مزهش همینه، مزهش به گلش پوشیدن و به چادر شب بستن و مزهش به همونه که به تو گل را رفتن یا روستا، یعنی مزهش همون دیگه کلا از روستایی در بیا که دیگه بونه شهر. ما یه مشکلی که داریم ببینم مرز بین شهر و روستای ما برای چی از بین رفته. مثلا ما بچهای روستا هستیم دیگه، منم بچه روستا، میریم شهر میبینیم سری امکانات هست، سری راحتی‌ها هست نسبت به اون جایی که داریم زندگی می‌کنیم. بعد میگیم که اگه اینو بیاریم داخل روستامون چقدر خوب میشه، ولی به این فکر نمی‌کنیم که آقا اون مال شهره، این مال روستاه. الان ببین تمام شکل روستاهای ما از بین رفت دیگه. آره دیگه آره متاسفانه این یه دونه نه شهر آره. اگه شهر میشد خیلی بهتر. کاش که همون بچهای ما مثلا یه جوری به بچه‌هام بار بدیم که مثلا گزارش بدیم که حداقل اینجا دوباره بعد از ما هم حداقل اینجا پابرجا ببون، روستایی با مثلا متلاشی نبونه، حداقل پابرجا ببون. خود من همین کاری کردیم که بعد منم حداقل پسرم بتونه بیان روستا، حداقل روستاهامون پابرجا بمون، افتخار کنیم. آفرین. تی دستت نکنه. خیلی محبت بودی. سلامت باشید. اینجا کجاست الان ما هستیم؟ اینجا به اشکورات رحیم‌آباد. این محل هم معروف به گیل چاکنک. ما امروز رفتیم روستایی دیدیم به اسم سوخته کش و بحث گردشگری بومی رو در واقع اونجا پوشش دادیم. چه جوریه شما به عنوان گردشگر اومدید اینجا؟ بله. خب چه جوریه اینجا گردشگری؟ اینجا جای بسیار بکریه و یه جورایی دست نخورده مونده اینجا. و اقامتگاه رو اینجا بچه‌ها زحمت کشیدن، تازه اینجا رو یه چند سالیه که رونق دادن. یه خورده دولت حمایت بکنه، واقعا منطقه خیلی خوبیه، گردشگری خیلی خوبی داره این منطقه، طبیعتش هم دیگه فوق العاده است. دست شما در نکنه. بزرگواره. خدا نگهدار شما. خب الان رفتیم روستا، از صحبت‌های عالی محل رو شنیدیم، یه سری از مشکلاتش رو بیان کردن. دست شما در نکنه. خیلی ممنون همکاری کردی. ان که باعث بشه که مردم اینجا ما رو حمایت کنن. بچه روستا هستیم، مسافر گردشگر بیشتر بشه که ما هم اینجا بتونیم که شغل بیشتری ایجاد کنیم، امکانات رفاهی بیشتری انجام بدیم. درود بر شما. خدا نگهدار. مرسی، خداحافظ. قربون شما.